صورت رو بگیریم. بچه ها آماده باشیم. اینو بگیریم. دو دستتون بریم جلو. بگیریم. آفرین بچه ها از تو کامرتون افتاد پایین. حالا شما برای من. حالا شما دو دستتون آماده کنید بچه ها. عقب‌تر. آماده هستید؟ بگیریم. حالا من چیزی گذاشتم بلیم. حالا بنداز برای من ببینم من میتونم بگیرم. بنداز برای من گرفتم برای دست بزن. پس همونجا مادر. خب یه بار دیگه مادر یا مادر بنداز. همونجا بایسته بگیرش. خب دست آماده میخوام براتون پرتش کنم. همونجا بایسته لطفا. آفرین از تو کمرتون افتاد گرفتینش. حالا شما برای من مامان نگاه کنید. نگاه مامانو بگیر. مامانو بنداز. اینطوری میخوام بازی کنید جانم. خب حالا دیگه دستات آماده است. دستات که کنسته کرد دیگه رو برای بنداز. بنداز برای مامانا.
خب جان